توی ادیت نور بک‌گراند عکس توی فرایند ادیت گهگاهی پیش میاد که اون ادجاستمنتی که استفاده کردیم مرزش کاملا مشخصه. مشکل از کجاست و چجوری میتونیم حلش کنیم؟ ادامه این ویدیو رو همراه من باشید. سلام، من فرشید یار محمدی هستم و بریم که کار رو شروع کنیم. میخوایم یک عکس رو بک‌گراندش رو اصلاح نور انجام بدیم. خب الان طبیعتا باب شده که بک‌گراند یک مقدار تیره تر میکنن که خود سوژه یه مقدار نمایان تر باشه و بهتر میشه. خب من میرم سراغ سوژه، میرم سراغ ادجاستمنت ها، یه دونه سالید کالر ایجاد میکنم به رنگ مشکی و میام روی لایه پایینی دبلیو رو میزنم و از این بالا سلکت سابجکت رو انتخاب میکنم تا موضوع عکس من برای من انتخاب بشه. میام به لایه بالا دیلیت، اگر کار نکرد آلت دیلیت رو میزنم تا موضوع برای من جدا بشه. کنترل دی میزنم از حالت سلکت خارج بشه. البته اینجا رو هم سلکت کرده. براش رو انتخاب میکنم و میام اینجا رو یک مقدار براش میکشم. خب این تا اینجای کار و میام مودش رو حالت سافت لایت میذارم. الان میبینید که محیط یک مقدار که نه خیلی تیره تر شد نسبت به خود سوژمون. خب نگاه کنید اون چیزی که ما مد نظرمون بود الان اینجا میبینید که کاملا عالی فوق العاده است. میبینید تمام جزئیات رو اینجا برای ما جدا کرده از منهای اینجا، ولی پایین رو که نگاه میکنید میبینید این خط الان کاملا واضحه. میبینید این خط کاملا واضحه که همین ریزکاری‌ها باعث میشه که سطح کار یک ادیتور نسبت به یک ادیتور بالاتر باشه. خب برای اینکه بخوایم این خط رو حذف کنم خیلی راحت من میام از زیر مجموعه براش ها میکسر براش رو انتخاب میکنم با یک عدد خیلی کم و شروع میکنم این خط ها رو کشیدن. یک مقدار عدد رو بالاتر میبرم. عدد اول حدودا 17 گذاشتم، ما بقیه 100 و الان خیلی راحت من میتونم این خط ها رو حذف کنم. ببینیم الان مثلا اینجا خط داریم، من خیلی راحت اینجا میکشم خط رو و حذفش میکنم. یک نکته بسیار مهم، روش های دیگه هم هست برای اصلاح نور بک‌گراند، اما من چرا از این روش دارم اصلاح میکنم؟ به یک دلیل خیلی واضح، چون دنبال ساده ترین راه برای ارائه خروجی هستم. ببینید بیننده یک عکس خروجی عکس رو میبینه، یعنی کار تمام شده یک عکس رو میبینه. حالا اینکه اون عکس چند تا لایه داره اصلا مهم نیست برای بیننده، یا اینکه چند تا لایه ساخته شده برای یک تغییر رنگ چند تا لایه ساخته شده اصلا مهم نیست. مهم اینه که خروجی خوبی در بیاد. این رو حتما مد نظر داشته باشید و رفقا از لایه سازی اصلا نترسید، چون خروجی کار مهمه. به خاطر همین من از ساده ترین روش استفاده کردم. میتونستم راههای دیگر هم انتخاب کنم که همین خروجی رو میده، اما من خیلی راحت دارم این کار رو انجام میدم. پس اون مشکلی که ما داشتیم مثل اینجا الان میبینید اون مشکل کاملا برای ما داره حل میشه. چرا این مشکل به وجود میاد؟ چون اون قسمت هایی که خارج از نقطه فوکوس هستن یک مقدار بلر میشن، یک مقدار مات میشن. پس نباید اون مرز سالید کالر، ادجاستمنت سالید کالر اونجاها نباید خیلی واضح باشه. قسمت هایی که داخل نقطه فوکوس هستن اونجا اوکی ان، ولی جاهایی که یک مقدار عقب‌تر یا جلوتر باشن یک مقدار بلر میشن. پس ما باید اون قسمت ها رو هم بلر کنیم. خب و اما اصلاح نور درست و مناسب. خب من میام عکس رو نگاه میکنم. الان من یه دونه ادجاستمنت دارم که اگر ادجاستمنت اپاسیتیش رو کم کنم از همه نقاط کم میشه یا به همه نقاط اضافه میشه. خب الان این عکس رو نگاه کنید. ما الان توی بک‌گراندمون یه قسمتای روشن داریم مثل آسمان و چمن، یه قسمت‌های تیره داریم مثل درخت. اگر من قرار باشه که فقط با یک لایه بخوام اصلاح نور انجام بدم نمیشه. چرا؟ چون اگه من 1% بدم اون قسمت‌های روشن درصد کمتری رو تاثیر میگیرن، ولی قسمت‌های تیره درصد بیشتری رو تاثیر میگیرن. پس من باید اینجا اون یک لایه رو 2 لایه کنم. یک لایه فقط روی قسمت‌های روشن تاثیر بذاره و تیره‌شون کنه و یک لایه روی قسمت‌های تیره تاثیر بذاره و تیره‌شون کنه. اون موقع میتونم بهشون درصد بدم که طبیعتاً لایه اولی باید درصد بالاتری بگیره. چرا؟ چون میخواد روی قسمت‌های روشن نورش رو اصلاح کنه. تا اینجای ویدیو اگر از سطح و سبک ارائه مطلب اون اگر راضی هستید همین الان میتونید کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش هم بزنید تا اگر ویدیو جدیدی گذاشتیم اعلانش برای شما بیاد. خب بریم و همین کار رو انجام بدیم. از همین لایه من یه کنترل جی میزنم و 2 لایه‌اش میکنم. میرم سراغ لایه اول، قسمت خالی لایه، دبل کلیک میکنم پنجره لایه استایل برای من باز بشه و از قسمت دوم از بلندیف محور دوم آلت رو نگه میدارم و پین سمت چپ رو 2 قسمت میکنم. قسمت سمت راستش رو تا انتها به سمت راست میبرم
توی لایه بالایی دقیقاً همین کار رو الان برعکس انجام میدم. آلت نگه میدارم، پین سمت راست رو 2 قسمت میکنم، قسمت سمت چپش رو تا انتها به سمت چپ میبرم. این که بلندیف چیه و چه کاری انجام میده، ویدیوی بالا رو نگاه کنید. یک ادجاستمنت فوق العاده قدرتمند برای اصلاح رنگ و اصلاح نور، به خصوص اصلاح رنگ، اصلاح نور فوق العاده است، حتما نگاه کنید. خب الان نگاه کنید، من اینجا 2 تا لایه دارم. لایه اول رو نگاه کنید، قسمت‌های روشن. خب الان اینجا رو نگاه کنید، هم قسمت روشن داریم هم قسمت تیره داریم. من لایه اول رو اگر روشن خاموش کنم می‌بینید قسمت‌های تیره تقریبا دست نخورده است، می‌بینید؟ ولی قسمت‌های روشن چقدر داره تاثیر میذاره. حالا برعکس اینو من کم و زیاد می‌کنم، می‌بینید قسمت‌های روشن، قسمت‌های تیره چقدر داره تاثیر میذاره. رو قسمت‌های روشن هم تاثیر میذاره ولی خیلی کم. پس اینجا دستمون کاملا باز میشه که چه مقدار نور از قسمت‌های روشن یا قسمت‌های تیره کم کنیم. خب میام برمیگردم سمت عقب، لایه پایینی روشن میکنم، از 0 شروع میکنم به بالا آوردن عدد و نگاه کنید الان قسمت های روشن مثل اینجا و مثل اینجا به اندازه درخت ها شد. میبینید الان همین به نظر من مناسبه، همین به نظر من الان خوبه. بالایی رو روشن میکنم از 0 و اگر نیاز باشه میتونم یک عددی رو بهش بدم و در آخر میتونم بیام سراغ لول و یک اصلاح نور کامل کلی رو روش انجام بدم و خیلی راحت الان میتونیم اصلاح رنگ و نور رو توی عکسمون پیاده کنیم. البته فرآیند ادیت عکس فقط اصلاح رنگ، اصلاح نورش نمیشه، اصلاح رنگ، اصلاح نور، اصلاح کادر و رتوش، همه اینا فرآیند ادیتی که ما الان یک بخشیش رو داریم کار میکنیم. اگر میخواید به کل فرآیند ادیت عکس رو ببینید، پیشنهاد میدم این ویدیو رو حتما تا آخرش ببینید. ممنون از اینکه همراه ما بودید و همراه ما باشید.